یکی این که میگن حالا در ایران اسلام خوبه. من فکر نمی کنم که امروز دیانت مردم در ایران نسبت به سابق بهتره. اما اگر بگید که دولت، حالا این مردم، حال دولت اسلامیه، کجایش اسلامیه؟ کجای این دولت اسلامیه؟ من که نمیدونم. شما را خدا شهردار اصفهان اعلام میکنه. کدام منطقه اصفهان بود؟ شمال ایران، که در فلان منطقه شهر افغانی ها حق نداره که وارد بشه. افغانی حق نداره وارد بشه. افغانی که برادرتانه، هم زبانتانه، هم فرهنگتانه، هم تاریختانه، هم مذهبتانه، شیعه شما هست. در یک منطقه شهر حق ورود نداره. حق ورود نداره. زردشتی حق ورود داره. زردشتی حق ورود داره. یهود و نصرانی حق ورود داره. خارجی امریکایی که بیاد اونجا که سلام میدین که ماشاءالله امروز توریست خارجی داشته. افغانی حق ورود. این اسلامه. اسلام اینه. این شما این دولت اسلامی مینامه؟ به خدا قسم اگر امریکا امروز یک روز یک کسی همچین چیزی بگه که در فلان منطقه شهر مردم مکزیکی یا مردم مثلا کیوبایی یا فلان مثلا مردم افریقایی، اصلا اینا که کافرن، اصلا از زبانشان هم صادر نمیشه همچین حرف مزخرف احمقانه. اینها علنا میان شهربانیشان حکم صادر میکنه. اینا بعد اسمش رو گذاشتن دولت اسلامی. این اسلامیه تو را خدا؟ این اسلامیه؟ من که نمیدونم کجای این اسلامی. این تلویزیون شما این تلویزیون اسلامیه؟ کجایش؟ کدام کار شما اسلامیه؟ من نمیدونم. دولت اسلامی من که نمیدونم اسلامی آخر کجایش اسلامیه؟ همون کار شما که اسلامیه شما به من بگید که اسلامیه. خب همون مقداری که اگر مثلا در اداره خانه اگر میگید که نماز خانه موجوده، کارمندان نماز بخوانه، خب این در پاکستان هم هست، این در عربستان هم هست، در مصر هم هست. این چیز جدیدی نیست. اگر بگید که در بالای در بسم الله الرحمن الرحیم نوشته، خب این در پاکستان هم هست، در عربستان از اون بیشتره، در مصر از اون بیشتره، در عراق از اون بیشتره، در سوریه هم هست. کجای شما اسلامیه؟ چی چیز اسلامیه؟ مثلا شما زندان میکنید انسان بیگناه را، در زندان به مردم شکنجه میکنید، اعتراف میگیرید، خانه جایداد مردم را ضبط میکنید. کجایش؟ من نمیدونم کجایش اسلامی. مسابقه قرآن، قرائت قرآن برگزار کردید. مسابقه قرائت قرآن در عربستان هم هست. لازم نبود شما انقلاب بکنید، این همه کشته به ایرانی به بار بیارید.